फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। مشکل ما مدرسه خوب روحانه. خب اون که ماهی 100,000 تا نیاز نداره. تو برو کار کن، ولی جایی کار کن که بهت انقدی حقوق بدن که واقعا حقته. اوه، چرا اینجوری میگی؟ پس واسه این ناراحتی که برای چی قراره حقوقم انقدر باشه؟ دیوونه شدی؟ من برای این ناراحتم؟ ناراحتیم از اینه که نتونستم خوشبختت کنم. خودم هم اون 1,000,000 رو نگرفتم چون حقم نبود. دارم سعی میکنم اینو به تو هم بگم. پولی که حقت باشه اون حقوقته و پولی که حقت نباشه اون قیمتت میشه. بیا بگیر، همه اینا رو پسش بده. بهشم بگو تو نظر بدی نسبت به زنش داری، نمیشه باها دوست بود. برو دیگه، برای چی به هم زل زدی؟ قبل اینکه رو من قیمت بذاره به مو پیش پرداخت داده. اگه بهش پس بدی میفهمه که من کالای فروشی نیستم. من فکرامو کردم، سر کار نمیرم، روحامو میفرستم یه مدرسه ارزون. بازم خوشحال نشدی؟ تو هم خوشحال نیستی. منم میخواستم همینو بگم، ولی تو داری با عصبانیت میگی. حرف همونه مهوش، لحنش فرق کرده. اینا واقعا هدیه نیستن. برای همین میترسم این ساعت رو دستم کنم. به خدا وقتی این گردنبندو میندازی به نظرم قشنگ نمیشی. حرفمو باور کن مهوش، اینا کادو نیستن، اینا خنجرن تو قلب من. آروم باش.
داره ساعت و گردنبند و میاره اونجا. جدی؟ حالا چرا با ساعت و گردنبند؟ میخواد پستون بده. حالا چرا میخواد پس بده؟ یه دفعه چه شده؟ فکر میکنه نیتتون خوب نیست. به من نظر خوبی ندارید. اونو درست فکر میکنه. قسم میخورم نیت من خوب نیست. اصلا شوخی نمی کنم. به خاطر همین حرفای شماست که عصبانیه. حتی فهمید که اون روز اومدین پیشم. پیشت نه، دیدنت. هنوز نخواستم بیام پیشت. حالا چی کار میکنید؟ چی کار کنم؟ به نگهبان بگید خونه نیستید. این کارو نمی کنم. وقتی بیاد میبینمش. حرفشو میشنوم. حرف میزنیم. بعدم میسنجم چند مرده حلاجه. پس هنوز نشناختینش. جلوی شما کم نمیاره. اونم منو نشناخته. اومده از هدفم سردراره. به جون تو میبازونمش و میفرستمش. حالا خودت بگو. تو هم فکر میکنی که نیت من بده؟ با نظر بد نگاهت میکنم؟ راستشو بخواین بعضی وقتا این حسو میکنم. ولی باز میگم اصلا اینطوری نیست. شما فقط یه دوستی. برا اون دوستم. پس برای من چی هستی؟ خودت بگو. اولین بار که دیدمت تو دلم ازت پرسیدم برای چی مال یکی دیگه. دفعه بعد که دیدمت سعی کردم به دلم حالی کنم. مثل بچه ها سرزنشش کردم. حرف زدم که تو که اسباب بازی نیستی. بیام بخرم تو بذارمت پیش خودم. وقتی هم که اومدی برای شام حس کردم یکی از آسمون رو زمین دلم فرود اومده. وقتی که رفتی به یادت بودم و با این فکر خوابیدم که رو زمینای خشک فرشته ها فرود نمیان. اگه با این حرفا فکر میکنی که نیت من بده، امروز خودم بهش میگم که آره آقا دانیال، نیت من بده. چرا ساکتی؟ حرف بزن دیگه. هنوز نرسیده؟ نه؟ ازتون یه خواهشی کنم؟ تو خواهش کنی؟ به هیچ وجه. تو دستور بده. بهش اینو نگید که نیتم بده. نمیگم نترس. نگران نباش. دادم زد، فقط گوش بدین. مگه دادم میزنه؟ همینطوری که نه، ولی اگه کسی اسم منو بیاره خیلی عصبانی میشه. پس خیلی کیف میده. کیف نمیده، عصبانی میشین. اگه بیادبیم کنه شمام یه چیزی بگین دیگه دعوا میشه. لطفا نذارین اینجوری شه. یه لحظه. باشه خوبه. راهنماییشون کن داخل و بگو که من دارم میام. اون اومد. وای خدا. لازم نیست بترسی. بعدم بدون که میبازونمش و میفرستمش. خدا کنه. به هم اعتماد کن. حالا میبینی وقتی بیاد ساعتم دستشه. بعدم بهت میگه که ببخشید مهوش، من اشتباه میکردم. اون نیتش بد نبود. بفرمایید. لطفاً بشینید. آقا یکم دیگه میان. چی میل دارین؟ چای یا شربت؟ هیچی. اینطوری که نمیشه جناب. اگه آقا بفهمن از دستم عصبانی میشه.
فقط یه لیوان آب خنک برام. بله الان میارم. چه سورپرایز خوبی آقا دانیال. وگرنه یک شنبه امروز خیلی خسته کننده میشد. بفرمایید بشینید. چطورین؟ من خوبم. شما چیزی نخوردین؟ گفتم آب بیارم. دوست فقط آب میخوره؟ واقعا که آقا دانیال. خوبه تو برو. بفرمایید. ممنونم. مهوش چرا نیومد؟ میبینید؟ هرچی هم که ازش تعریف کنی هیچ اثری روش نداره. فکر میکردم که الان خودش بهتون میگه بریم پیش آقا شهیار. یکی میگفت میخوای دل زنو به دست بیاری ازش تعریف کن. حتی مستقیم بهش بگو کسی نمیتونه از تو خوشگل تر باشه. فکر میکردم خوشحال میشه. وگرنه شما رو دعوت نمیکردم که بیاین اینجا. این که درسته ولی... کجا درسته آقا دانیال؟ اون روز روحام اومد تو آمفی‌تئاتر فیلم دید. برای خودش کیف کرد. هممون با هم دیگه شام خوردیم. من اونطوری حس کردم که تنها نیستم. تازه یادم افتاد که خونه چه رونقی داشت. یه جوری خوشحال بودم که انگار قرار نیست از اینجا برید. انگار ما 4 تا یه خانواده ایم. با هم دیگه نسبت داریم. ولی بعدش شماها رفتین. بعدش من به خدا وقتی رفتین خونه داشت منو میخورد. لطفاً آب میوه‌تون رو بخورین. به زنده داشتم زنگ بزنید بگید که امروز ظهر با من نهار میخورین. نمیخوام نه بشنوم. لطفاً. آقا دیوان نهار رو بذارید. خوابید؟ 10 تا داستان براش گفتم. کتاب داستان خوابید. میپرسه که اجنه کجام بابا؟ چرا نشونم ندادی؟ چی میخونی؟ هیچی. منتظرت بودم. گفتم مجله رو ورق بزنم. انوشه برام آوردش. چراغا رو خاموش کنم؟ نه خوابم نمیاد. ساعت 1 دانیال. 1 باشه. میدونی من خیلی وقته که ناراحتم. دارم خودمو نفرین میکنم. چی شده؟ نمیپرسی که اونجا چی شد؟ من انقدر عصبانی رفتم و بعد عین موم نرم شده برگشتم. اونجا چی شد؟ عزیزم قبل از اینکه من لب باز کنم خودش یه چیزایی گفت. تو حرفاش غم بود، صداقت بود. وقتی شنیدم یه طوری شدم افش. اصلا یادم رفت برای چی اومده بودم. اصلا برنامه‌م این بود که اگه یه ذره از اینجور حرفا زد صورتشو له کنم. ولی فقط همینجوری نگاش کردم. بدون اینکه دعوایی بشه ازش باختم. باور کن از اونجا که اومدم بیرون حالم یه جوری بود. یه جوری که انگار یه سرباز شکست خوردم. همه یه تصوراتم غلط از آب در اومد مهوش. من اشتباه میکردم. اون نیتش بد نیست. نگاه بدی هم نداره. باشه دیگه بخواب. باید صبح بری سر کار. حالا وایسا گوش کن. اون دوتا دارن طلاق میگیرن. اون دوتا کیان؟ شهیار و خانومش. اوه. قبل از ازدواج شهیار تو دفترش کار میکرده. کارمندش بوده. بعد ازدواج هم هنوز اونو کارمندش میدونسته. زن احمقی بوده.
حالا اصل ماجرا رو از کجا میدونی یا من از کجا بدونم؟ تو چشاش که نگاه کنی کاملا مشخصه که بیچاره تنهاست. خیلی دلش براش تنگ شده. بعد اون معلوم نیست داره تو آمریکا چی کار میکنه. من بهش گفتم شما ازدواج کن. یعنی ازدواج دوم؟ مگه ازدواج اولش ازدواجه؟ بعد اون چی گفت؟ هیچی. با شوخی حرف عوض کرد. گفت اگه کسی مثل مهوش بود بگو. اینطوری ازدواج میکنم. ولی من فهمیدم که راست میگفتم. چی راست میگی؟ همین که من کار خفنی ندارم، خونه بزرگی ندارم، ماشین ندارم، حساب بانکی مثل شهریار ندارم، ولی من مهوشو دارم. من تو رو دارم مهوش. رزوماتو نوشتی؟ هنوز نه. فکر کردم تا حالا تمومش کردی. رزومه واسه چی؟ ببری برای کار دیگه. پس چی؟ برو تو دفترش دیگه. رزوماتم ببر، یه قرار مصاحبه بگیر. داری آقا شهریار رو میگی؟ معلومه که دارم اونو میگم. باشه برو. هم جاش خوبه هم حقوقش خوبه. من هم مشکلی نداره. مطمئنی؟ شک نداره. روحامو کجا بذارم؟ ببرش پیش انوشه. فقط امروز سخته. از فردا یه پرستار میگیریم. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ تو خوشحالی دیگه. مگه معلوم نیست؟ معلومه، ولی اگه دوباره از یه چیزی عصبانی شی چی؟ دیگه عصبانی نمیشم. قول میدم. برو کیف منو بیار. باشه. حالا خیلی قیافه نگی. قیافه برای چی؟ میخوای 100,000 تا حقوق بگیری دیگه. داری مغرور میشی. حسودیت میشه. برو دیرت میشه. وای یه لحظه. اینو بگیر. خدافظ. خدافظ. دارم برای استخدام میام. صبح بخیر آقا دانیال. صبح بخیر آقا. لطفاً آقا دانیال به من نگید آقا.
باید بگم آقا دیگه. وقتی مهوش میخواد بهتون بگه آقا، منم باید بگم. یعنی چی؟ اون امروز میاد دفترتون برای همون کاری که گفته بودی. باشه. ساعت چند بیاد؟ من الان دارم میرم دفترم. بهشون بگید ایشونم بیان. یه چیز دیگه آقا، بفرمایید. اگه بشه چند روزی سرویس داشته باشه، منم خیالم راحت تر میشه. چرا چند روز؟ آقا دانیال، وقتی ازم درخواست میکنین حس میکنم به هم توهین میشه. نه من اصلا همچین قصدی ندارم. پس چرا فکر کردین اگه تو دفتر من کار کنه مشکل رفت آمد براش پیش میاد؟ نگران نباشین، از امروز مسئولیتش با منه. تشکر آقا، خیلی خیلی ممنونم. خواهش میکنم. خدا نگهدار. خداحافظ آقا. الان حتما صبونشو خورده. داریم جایی میریم مامان؟ آره، تو میری خونه خاله انوشه، منم میرم سر کار. شما میری سر کار؟ آره دیگه. یعنی مامان جون من هر روز باید برم پیش خاله انوشه؟ نه خیر، از فردا میری مدرسه. تا وقتی من از کار برگردم پیش پرستار میمونی. پرستار کوشش؟ میاد دیگه. برو دیگه، آفرین. این قدم سوال نپرس. میپرسم. بله دانیال. صبونه خوردی؟ آره خوردم. باشه، ببین من با آقا شهیار حرف زدم. چه حرفی؟ بابا همون که تو دفترش کار کنی دیگه. حتی گفتم برات سرویس هم بذاره. اونم قبول کرد. ببین دانیال. چیو ببینم؟ تو خوشحالی دیگه. قسم میخورم خیلی خوشحالم. فقط تو را داشتم فکر میکردم چطوری بری و برگردی. الان دیگه اون مشکلم برطرف شد. حالا کی برم؟ امروز برو دیگه. اصلا الان برو. حاضر شم؟ آره، فقط داشتیم میرفتی به این پیام بده. راستی ببین روحان بیدار شد. اون که خیلی وقت بیداره. یه لحظه گوشیو بده بهش بگم که اذیتت نکنه. نه تو به کارت برس، خودم باهاش حرف میزنم. باشه پس. خداحافظ. خداحافظ. عزیزم تو اصلا به من نگفتی بحث کار کردن تو دفتر آقا شهیار پیش آمده. چی میگفتم؟ تا لحظه آخر معلوم نبود دانیال قبول کنه یا نه. بعد؟ معلوم نیست چطوری قبول کرد. همین که رفت اداره از اونجا زنگ زد، گفت پاشو برو. ببینش حالا چه خوشگل کرده. میخوای کار کنی یا آتیش بسوزونی؟ باشه دیگه روحامو بهت میسپارم. فقط همین یه روزه. از فردا پرستار میگیریم دیگه، مشکلی نیست. مشکلی نیست عزیزم. باشه موقع برگشت از اداره میام میبرمش. باشه مشکلی نیست. روحام من دارم میرم، خاله رو اذیت نکنی ها. خب خدافظ. فعلا. راستی ببین این گردنبند واقعا اصله؟ آره بابا کاملا اصله. خب پس با حقوق آقا دانیال چطوری اینو گرفتی؟ مگه گفتم دانیال گرفته؟ خداحافظ.
ببین من یکم سرگیجه دارم. سرگیجه دارین؟ نه، حس میکنم سرم درد میکنه. قرص سر داری؟ یعنی قرص سردرد منظورمه. بله پیدا میشه، الان براتون میارم. تا اینطوریم کردی. به خاطر تویی که همه شرکت‌های این گروه دارن سود میکنن. من که فقط میام دفتر، رو صندلی میشینم، چای میخورم و میرم. خفه شو. سالی 2 ماه کلن میای اینجا. 1 ماه و نیم حساب کتاب میکنی، 15 روز بقیه‌اش هم چه کارو به حسابت میخوابونی. دیگه میخوای چی کار کنم؟ من که برای بیزینست از جون مایه گذاشتم. دیگه میخواستی برای چی کار کنم؟ اتفاقا سهم من تو اموال باید 6 برابر تو باشه. من 12 ماه کار میکنم و تو فقط 2 ماه. ولی من مثل تو نیستم. من محبت آدما یادم میمونه. بله. خانم مهوش اومدن آقا. باشه بفرستشون پیش من. چشم آقا. بفرمایید. تو که هر وقت میایی حساب کتاب میکنی، پولا رو، حسابا رو، اموالو. پس این دفعه که اومدی پیشم همه اون سالایی که باهات زندگی کردم هم حساب کن. بعدم به هم بگو که ضرر این گروه بیشتره یا ضرر زندگی من. باشه دیگه باید برم. یه جلسه خیلی مهم دارم. شما برای چی وایستدین؟ بفرمایید بشینیم. بله. واقعا بی‌نظیر شدی. پس همه چی حل شد. دیروز که اومد ساعت دستش بود؟ بله. امروز چندم ماهه؟ 16؟ بله. 16 سپتامبر. هرگز فراموشش نمی‌کنم. تو دفتر خاطراتم می‌نویسم که اون اولین بار توی 16 اومد دفترم. این قرارداد شماست. ممنون. بعد از چندین سال قرارداد این یکی رو خودم امضا کردم. یه چکم اینجا به ناممه. حقوق 5 ماه جلوتره. همونطوری که هستی اونطوری زندگی کن. ماشین و رانندم برات گذاشتم. هیچی نگو. تو لیاقت همه اینا رو داری. بیا تا شرکت رو بهت نشون بدم. سرگیجه دارم قربان. سردردم دارم. قرصم خوردم ولی خوب نشدم. خب هیچی دیگه آقا، اگه مرخصی بدین ازتون ممنون میشم. نصف روز میخوام. باشه مرخصی بگیر. ممنون آقا، خیلی ممنونم.
این اتاق شماست. ببینم چطوره؟ قشنگه. ولی چی؟ تو این قرارداد نه سمت من نوشته شده نه نوشته شده باید چی کار کنم. خودت بهم بگو چی کار میخوای بکنی؟ من بگم؟ قبل از این که بیای داشتم به همین فکر میکردم که چی کار کنی، ولی گفتم همه دارن کارا رو میکنن، بذار ادامه بدن. تو یه ذره تغییر کن. یعنی چی تغییر؟ یعنی نمیخواد کار کنی. تو فقط کنار من باش. هر وقت خواستم بیا جلوی چشم. فقط یادم بنداز که غذا نخوردم، قهوه نخوردم. زنم که زنگ میزنه 1-2 تا سیگار میکشم. تو بهم سیگار نده. دکتر اجازه نداده. الان خانمتون زنگ زده بودن؟ چی میگفتن؟ هیچی. دیگه سیگار نمی کشید. قهوه بخوره؟ بله. ماریا لطفاً قهوه بیار. پس داری به وظایفت عمل میکنی. چه وظیفه‌ای؟ همین که نذاشتی سیگار بکشم و اجازه دادی قهوه بخورم. هرچی شما اسمشو بذاری. دیگه نمیذارم سیگار بکشید. حالا چرا داری میری؟ آخه گوشیم تو اتاقم مونده. اگه دانیال زنگ بزنه خب موقع کار کی اونقدر فرصت داره که وقتی یکی زنگ میزنه همون موقع جواب بده. وای من میترسم. از چی میترسی؟ که عادت کنم به این که اینطوری نظری سیگار بکشم. سیگار رو از دهنم دراری و بندازی توی سطل آشغال. به دیدنت، به کنارت بودن. من که همینجام کنارتون. خب اینجا داری کار میکنی. معلوم نیست که عصبانی بشه و نذاره بیایی. تو هم استعفا بدی و بری. هیچ جا نمیرم. اونم نمیتونه جلو ما بگیره. ببخشید داداش، شرمنده. مگه کوری؟ به نظرت من کور میام ها؟ وقتی چراغ سبز شده ماشینتو تکون بده دیگه. ادب نداری با خانما درست حرف بزنی؟ تو ادب داری با مردا درست حرف بزنی؟ خودتو مردم میدونی؟ یه ذره خجالت بکش. چرا بحث میکنی برادر؟ تقصیر شماست دیگه.
من شبیه برادر شما؟ یه نگاهی به سنت بکن، برو بینم. برو دخالت نکن. خب اون وقتی شبا زنگ بزنه چی کار میکنی؟ سیگار میکشم. چقدر بد؟ پس چی کار کنم؟ میدونی لحنش چطوریه؟ اگه تو هم بشنوی آتیش میگیری. من که میشنوم خونم به جوش میاد. وقتی سیگار نمیکشیدم عصبانیتمو سر یه کارگر خالی میکردم. بعدشم خودمو لعنت میکردم و میگفتم اون کارگر بیچاره چه تقصیری داره. خب تلفنشو جواب ندی. مجبورم جواب بدم. اون شریک کاریمه. دلم میخواد این قضیه تموم بشه. میخوام با آرامش زندگی کنم مهوش، یا میخوام تو آرامش بمیرم. اینو نگو. به هر حال این قضیه تا دسامبر طول میکشه. تا دسامبرم که دیگه چیزی نمونده. آخه مشکلتون چیه؟ کار که خوب پیش میره، پس چرا زندگیتون اینجوریه؟ من مشکل رو میدونم، ولی نمیتونم به کسی بگم. حتی خجالت میکشم اگه همچین حرفی از دهنم بیرون بیاد. باشه، اشکالی نداره. شاید بتونم کمکتون کنم. آره، اگرم بدونی چی کار میتونی بکنی. این قرص چی بود خوردی؟ چیزی نیست، یه ذره سرم درد میکنه. دارم حوصله‌تو سر میبرم؟ نه به هیچ وجه. باشه، تو برو بشین تو اتاقت. من که خوب شدم باز هم دیگر رو میبینیم. نه خیر، شما که خوب شدین بعد میرم. معلوم نیست تو کی هستی. دستورم که میدی خوشم میاد. واقعا این همه سال کجا بودی؟ फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइए।